با سلام، جلسه 11 آموزش خط و زبان فارسی. خب با حرفهایی که یاد گرفتیم تو این جلسه واژه و جمله میسازیم. مثل فارسی، فانوس، سفید، سفید، رفت، این فعله، رفت، افتاد، افتاد، فردا، فردا، برف، فی چسبان، فی غیر چسبان، فردا، برف، استاد، استاد، کمک، کی چسبان در ابتدا و کی چسبان در انتها. حالا کی جدا و کی غیر چسبان در انتها. کودک، سه شکل که به این حالت، که به این حالت و کی جدا. کمد، کودک. کت، کت، چیزی که تن من هست، کت. دزد، دزد. امید، امید. پر، پر. با یک علامت معنی اینها عوض میشه. پر در انگلیسی فول، پر feather. پر، پر. اینها رو به مرور که یاد گرفتیم استفاده نمی کنیم و در اون جمله متوجه میشیم که آیا تلفظ این پر هست یا پر هست. اردک، اردک یک حیوانه. چند تا رنگ: آبی، سبز، سفید، زرد، سرمه‌ای. شما هم تمرین کنید و ببینید که چه واژه‌هایی میتونید با اینها بسازید. در جلسه بعدی با جمله سازی در خدمت شما خواهم بود. شاد و سلامت باشید.